درود رفقا، تا به حال عدس پلو رو اینجوری درست کردین؟ ترکیب عدس پلو خوش‌عطر با سینه مرغ، اونم با یه روش پخت متفاوت که هم ظاهرش فوق‌العاده مجلسیه و هم طعمش بی‌نظیره. این تهچین همون چیزیه که اگه یه بار امتحانش کنید دیگه دلتون نمیخواد مدل دیگه ای رو درست کنید. 130 گرم عدس ریز رو شستم، میریزم داخل قابلمه، مقداری نمک و آب جوش بهش اضافه میکنم، زمان میدم تا عدس بپزه. آب رو به اندازه‌ای بریزی که در آخر آب زیادی ازش باقی نمونه. 4 عدد پیاز رو به صورت خلالی خورد میکنم. این غذا برای 5 نفر در نظر گرفته شده. شما بر اساس تعداد نفرات مواد رو کم یا زیاد کنید. من اندازه ها رو هم در طول ویدیو میگم، هم داخل دیسکریپشن نوشتم. داخل تابه مقداری کره ریختم که برای این غذا اگه از کره استفاده بشه طعم غذا رو فوق العاده خوشمزه تر میکنه. پیاز ریز شده رو میریزم، هم میزنم، زمان میدم تا پیاز سرخ بشه. میریم سراغ مرغ. نیاز به 300 گرم سینه مرغ داریم که شما میتونید از ران مرغ هم استفاده کنی یا ترکیبی از هر دو، ولی به نظر من اگه از سینه مرغ استفاده بشه طعم غذا رو لذیذتر میکنه. بعد از خورد کردن سینه مرغ رو میریزم داخل تابه، هم میزنم و بعد سر تابه رو میذارم به مدت 10 دقیقه تا آب مرغ گرفته بشه و بعد کمی سرخ بشه. بعد از اینکه مرغ سرخ شد نوبت اضافه کردن ادویه هست. شامل پودر تخم گشنیز، زردچوبه، ادویه کاری، نمک، دارچین و فلفل سیاه. هم میزنم، میذارم ادویه ها تف بخورن، عطر ادویه ها آزاد بشه. ما نیاز به گردو داریم که من از 100 گرم استفاده کردم. مقدار و اندازه گردو توی این غذا کاملا اختیاریه. میتونین از مقدار کمتر یا بیشتری استفاده کنید. بعد از اینکه گردو رو خورد کردم میریزم داخل تابه، هم میزنم و مقداری آب جوش بهش اضافه میکنم و میذارم به مدت 5 دقیقه گردو کمی نرم بشه. من پلو مخلوط های زیادی درست کردم که لینکش رو داخل دیسکریپشن گذاشتم. دوست داشتید ببینید درست کنید و از خوردنش لذت ببرید. دلیل محبوبیت این ترکیب تعادل طبیعیشه. لطافت مرغ در کنار طعم ملایم عدس نتیجه هماهنگ ایجاد میکنه. بعد از اینکه گردو کمی نرم شد نوبت اضافه کردن کشمش هستش که من از 120 گرم کشمش پلویی استفاده کردم. مقدار اندازه کشمشم تو این غذا کاملا اختیاریه. میتونید از مقدار کمتر یا بیشتری استفاده کنید. مقداری زعفرانم میریزم، هم میزنم و بعد دیگه حرارت رو خاموش میکنم. واقعا من هرچی از عطر و طعم خوشمزگی این غذا بگم کمه. میریم برای آماده کردن مواد تهچین. 3 قاشق غذاخوری ماست رو میریزم داخل یه ظرف، همراه با 2 عدد زرده تخم مرغ، چند قطره گلاب، مقداری نمک و 3 قاشق غذاخوری زعفران و کمی روغن. هم میزنم تا همه مواد با هم دیگه مخلوط و یک دست بشن. داخل قابلمه مقداری آب ریختم. بعد از به جوش اومدن 4 پیمانه برنج رو بهش اضافه کردم. همیشه گفتم برای انواع پلوهای مخلوط و تهچین برنج رو باید کمی زنده تر آبکش کنید. 2 کفگیر از برنج سفید رو بر میدارم و با مواد زعفرونی که آماده کردم مخلوط میکنم. الباقی برنج و عدس پخته شده رو بهش اضافه میکنم و بعد از 1 دقیقه آبکشی میکنم. میذارم آب برنج بره و مقداری زعفران به این برنج و عدس اضافه میکنم. داخل قابلمه مقداری کره میریزم. بعد از داغ شدن لایه اول از مواد زعفرونی میریزم و لایه بعدی از مواد سرخ شده و لایه بعدی هم از موادی که برنج و عدس رو با هم دیگه مخلوط کردیم. این کار تکرار میکنم تا لایه آخر
برنج باشه و بعد میذارم به مدت 1 ساعت و 15 دقیقه این غذا دم بکشه. اینم از تحچین عدس پلوی مجلسی و فوق‌العاده خوش عطرمون. اگر از دیدن این ویدیو لذت بردین با لایک و کامنت از من حمایت کنید و حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا هر هفته کلی غذای خوشمزه و متفاوت کنار هم درست کنیم. منتظر نظرات قشنگتونم هستم. سپاس از همراهی همیشگیتون. تا ویدیوی بعدی مراقب خودتون و خوبی هاتون باشید. تا درودی دیگر، بدرود.